سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این روزها در حالی داریم به نیمه فصل 4 برنامه نزدیک میشیم که تقریباً اولین قسمت فصل همزمان شد با کشته شدن مهسا امینی و خیزش انقلابی مردم. طی این مدت ما همه تلاشمون رو کردیم که صدای اعتراضات شما باشیم و الان بعد از گذشت نزدیک به 20 هفته خیلی خوشحالم که بگم صدای شما و خواسته های شما نه تنها در شبکه‌های ماهواره‌ای و برنامه ما، بلکه داره کم کم در شبکه‌های داخلی و برنامه‌های صدا و سیما هم به گوش میرسه. واقعا نه این وری نه اون وری. حالا اینکه ادامش کدوم وریه رو دیگه من نمیدونم. بدونم هم شبکه نمیذاره واردش بشم. ما حد اکثر تا کیل تو اینترنت. کیل اینترنت. شما حالا میخواید وارد بشید دیگه مختارید، ولی من مطمئنم همین جوری پیش بره به زودی آموزش پختن سبزی پلو با ماهی، باقالی پلو با گردن و کتلت هم پخش میشه از تلویزیون. چون این تنها شعار و خواسته ای نبوده که این روزها به گوش مسئولین از جمله سران سه قوه رسیده. مصوبه مولدسازی میگه یک هیئت 7 نفره با مسئولیت قضایی کامل مختارند به مدت 2 سال اموال دولتی رو بفروشن و کسی هم نتونه جزئیات تصمیم‌های اونها رو بازخواست کنه. بفرما. اینم یکی دیگه از شعارهای مردم که مسئولین کشور دارن بهش جامعه عمل میپوشونن. انقدر کف خیابون پیر و جوون و زن و مرد فریاد زدن آخرش خوب بخور که اینا به فکر افتادن یه جوری بخور و شروع کنن که یحتمل به زوری در و پنجره مجلس و آفتاب توالت دفتر رئیس جمهور هم سر از جمعه بازار در میاره. معاون اول رئیس جمهور در جلسه شورای عالی پشتیبانی سوادآموزی بر تخصیص حداکثری بودجه سازمان نهضت سوادآموزی و تلاش برای ریشه‌کنی بیسوادی در کشور تاکید کرد. والا با این قوانینی که دارید تصویب میکنید گویا فعلا که قرار اموال عمومی ریشه‌کن بشن، چون ریشه‌کن کردن بیسوادی خیلی دردسر داره و تنها راهش اینه که کل مملکت رو چند سالی تعطیل کنن، مدیرا و مسئولا و رئیس رؤسا رو بفرستن مدرسه از ششم ابتدایی شروع کنن بیان بالا. آقای مخبر با اشاره به اهمیت سوادآموزی در کشور بیسوادی رو ام المصائب خواند. بله، ما یه ام المصائب داریم که بیسوادیه، ولی بدتر از اون ما یه ام العجایب هم داریم که مسئولیت گرفتن و سخنرانی کردن و رئیس جمهور شدن بیسواداست. تامین یارانه نقدی یا کالابرگ الکترونیک معادل 360 همت میگن یا همت بگن اشکال نداره. بعضیا میگن چرا تشدید بهش میدید؟ بگیم همت یا همت شاید درست‌تر باشه از این که بگیم همت. بله، ببین مشکل نه همته، نه همته، نه همته. مشکل از نحوه تربیت ننته که اگه یکم به درس و مشق بچه‌ش اهمیت میداد الان رئیس جمهور مملکت واسه خوندن ه میم ت مخفف 1000 میلیارد تومان اینجوری گیربکسش پایین نمی اومد. البته ایشون بی سواد نیستا، فقط تو 3-4 تا قلم درس اساسی فارسی و انگلیسی و ریاضی و فیزیک و شیمی مشکل داره. مردم ما الان فقط تو 3-4 قلم کالای اساسیشون در رنجن. مسکنشونه، خودروشونه، غذاشون، همین 4 تا که آقای رئیسی به درستی دست گذاشته روشون. امیدوارم ان شاءالله محکم وایسته روش و بس سلامت. همین. خب پس با این حساب تو بحث انرژی هم فقط 3-4 قلم آب و برق و گازشونه که گرون شده. توی بحث محیط زیست هم که فقط چند قلم کوه و دشت و جنگل و دریاشونه که داره نابود میشه. میمونه فقط چند قلم معضلات اجتماعی مثل دزدی و ناامنی و فقر و فساد و فحشا و بیکاری که اونم رو به کاهش، خدا رو شکر. نرخ بیکاری کل حدود 0.7% کاهش پیدا کرد، از 8.9 به 8.2 رسیده. نرخ بیکاری زنان کاهش پیدا کرده.
حالا نرخ بیکاری زنان شاید کاهش پیدا کرده باشه، ولی نرخ زنان بیکاری که کارشون فقط زدن حرف مفت در مورد بقیه زنهاست روز به روز در حال افزایشه. خواسته های مطرح شد، مطالباتی مطرح شد که خیلی از اینا همین شعار زن زندگی آزادی، خیلی از اینا همخوانی داره با ارزش‌های دینی ما، با ارزش‌های فرهنگی ما، با ارزش‌های انقلابی ما. حالا قسمت زنش هیچ، قسمت آزادیش هم هیچ، ولی زندگی با ارزش‌های انقلابی شما همخونی داره؟ خوبه هفته دیگه 22 بهمن قراره بره توی خیابون واسه کل موجودات زنده کره زمین به جز چین و روسیه و یمن و لبنان آرزوی مرگ کنین. زن زندگی آزادی در اسلامه، اصلا آزادی شعار انقلاب بوده، آزادی شعار انقلابه، ما برای آزادی حرکت کردیم. اصلا انقدر آزادی و صلح و آرامش تو وجودتونه که باید پرنده صلح رو هم به روز رسانیش کنن، یه شاخه زیتون بذارن کنج لبای شما. حالا اون 40 سال پیش مردم هم میخواستن با انقلاب به سمت آزادی حرکت کنن، ولی خب وسط راه شما پیچیدید تو بزرگراه یادگار امام، واسه همینم ته مسیر به کهریزک و اوین ختم شد. ما فرصت بدیم به جوانان که دوباره بیان و امیدوار بشن به آینده. این خیلی بحث مهمیه. والا با دلار 40-50 تومانی و پراید 300 میلیونی و خونه متری خدا تومن تنها امیدی که میشه به آینده داشت اینه که همون اتفاقی که واسه دایناسورا افتاد واسه آخونده هم بیفته، وگرنه در مسائل اقتصادی امید به آینده فقط واسه اون دسته از جووناییه که در گذشته ننشون از دیوار سفارت رفته باشه بالا. یه عذرخواهی ساده میتونست ماجرای مرحوم خانم مهسا امینی رو بالاخره به این شدت و حدت کشیده نشه. این همه کشته و زخمی و زندانی واسه عذرخواهی ساده؟ یه نگاه به شعارهای مردم بندازی متوجه میشید که با غلط کردم و گو خوردم غیر ساده هم دیگه شرایط به حالت عادی بر نمیگرده. واقعیت اینه که باید امروز این صداها رو بشنویم و امروز فرصت رو فراهم بکنیم برای اینکه یک گفتگو شکل بگیره. هنوز نشنیدی یعنی؟ صدای این همه مرگ بر دیکتاتور و توپ تانک فشفشه اگه تا الان به گوشتون نرسیده که شما مشکلتون با سمعک و کاشت حلزونی هم حل نمیشه. باید پرده گوشتون رو بدین خیاط بدوزه. ما معتقد هستیم تساوی غربی نه، عدالت بله. تساوی غربی نه، تساوی فقط تساوی شرقی، اونم نه هر شرقی، شرق طالبانی داعشی. اگر نگاه کنیم در زمان شاه و وضعیتی که در نگاه شاه نسبت به زن بود و من اسمش رو آزادی نمیذارم، اسارتی که در نگاه ابزاری به زن بود. یعنی شاه معتقد بود زن باید در پستوی خانه بنشیند، فقط بشوره و بسابه و بزایه؟ ببین شاه اونی بود که تاج میذاش رو سرش، عمامه نداشت در جریانی که همه چیز امروز بسیار عالی و دلپذیر و دوست داشتنی است. چقدر قشنگ، چقدر قشنگ. بله میبینید دیگه اون زمان زنها مجبور بودن برخلاف میل باطنیشون به زور بیان توی ورزشگاه برقصن و شادی کنن، در حالی که امروز میتونن در کمال آزادی بشینن توی خونه و آزادانه کشتی و شنا هم نگاه نکنن. زنها حق ندارن فیلم کشتی که در تلویزیون گذاشته میشه ببینن، حق ندارن فیلم شنا که گذاشته میشه در تلویزیون شناگران مرد شنا میکنن زنها ببینن، این حرامه. بله دیگه آزادی زنان هم به سبک همون مشکلات اساسیه که فقط 4 قلم خودرو و مسکن و خوراک و بهداشت بود. اینجا هم زنان کاملا آزادن، فقط توی 3-4 قلم اختیاری از خودشون ندارن. یکی این که چی بپوشن، یکی این که چی بگن، یکی این که کجا برن، یکی این که چی ببینن. طرف میره زنش رو تو حمام میکشه، اصلا به رو خودمون نمیاریم، لفظی هم محکوم نمیکنیم. شهردار نجفی رو میگی دیگه؟ اون تازه اصلاح طلب کچلواری روشنفکرتون بود که خیلی متمدنانه از کلت استفاده کرده. بقیه همفکراتون که با چاقو سر میبرن تهش هم 7-8 سال حبس میکشن میره. سجاد حیدری که سال گذشته سر همسر 17 ساله خود مونا حیدری را بریده و با خونسردی در خیابان به نمایش گذاشته بود به 8 سال و 2 ماه حبس محکوم شد.
بعد محسن شکاری رو به خاطر انداختن 2 تا خراش روی بازوی یه مزدور که فکر کنم چسب زخمم نمیخواست اعدام کردن. این طعم شیرین عدالتتون بلا نسبت یکم مزه نمیده؟ یک زوج جوان به دلیل رقص در میدان آزادی تهران به 10 سال حبس محکوم شدند. خلاصه که اون شوهر جانی مونا اگه به جای اینکه سر زنش توی دستش باشه، دست زنش توی دستش بود و باهاش میرقصید و از رقصشون فیلم میگرفت، 2-3 سالی بیشتر آب خنک میخورد. حالا جالب اون زمانی که شروین توی آهنگش گفت برای توی کوچه رقصیدن یه عده مغز جورابی دهنشون رو جر دادن که توی کوچه رقصیدن مگه چقدر مهمه؟ چرا اینقدر خواسته هاتون سطحیه؟ خب ابله واسه یه چیزی اینقدر سطحی و بی اهمیت 2 نفر رو 10 سال میندازن زندان؟ حقا که تو حماقت نخبه اید. این همه زنان نخبه داریم و هیچ مانعی هم برای اینکه اینها بخوان تصدی مشاغل مختلف رو داشته باشن نیست. چرا؟ یه مانعی هست در مقابل زنان نخبه به اسم مردان و زنان پخمه که هرچی پست دولتی و مدیریتی و اجرایی بوده دست گرفتن و دیگه چیزی به بقیه نرسیده. 2 تا از اون موانع هم که 24 ساعت توی تلویزیون در حال مناظره با هم دیگه‌ان. ما اینقدر که داریم روی بحث فرزند آوری تاکید میکنیم، اول باید شرایط عمومی اقتصادیمون رو بهبود ببخشیم. آخه مشکل اینجاست که شما لعنتی‌ها به 1 و 2 تا و 3 تا هم که راضی نیستین. عملاً از مردم انتظار طول کشی دارید به جای فرزند آوری. همه که مثل اون حاج آقا تلمبه پول و کمر مفت ندارن که خط تولیدشون دائم در حال کار باشه. نماینده یزد: با فیلم‌های کوتاه خانواده‌ها را به فرزندآوری تشویق کنید. شما چرا؟ شما پشمالوهای بوگندو چرا باید فیلم تولید کنید؟ در این زمینه تا دلتون بخواد خارجی‌ها فیلم تولید کردن، شما فقط کافیه فیلتر شکن رو روشن کنی، یه گشتی تو اینترنت بزنی، همه جورش هست. کوتاه، بلند، متوسط، لوکیشن‌های متنوع، خونه، باغ، استخر، حتی زندان. تمام زندانیان بیگناه، یعنی اونایی که فقط به دلیل اظهار نظر و به دلیل اعلام مواضعشون تو زندان هستن آزاد بشن و اظهار نظر فکر نمی‌کنم کسی به خاطر اظهار نظر تو زندان باشه. فکر نمی‌کنی کسی به خاطر اظهار نظر زندان باشه؟ خب احتمالاً چیزی اون تو نیست که بخوای باش فکر کنی. یعنی تو افک و فامیل خودت هم خبر نداری؟ خوبه داداشت به خاطر اظهار نظر زندانه الان. البته اظهار نظر که ما بهش میگیم اظهار نظر، ولی شما محارب و فاسد روی زمین و تشویش کننده اذهان عمومی و برهم زننده امنیت ملی و مخالف نظام صداش میکنید. البته به زودی این مشکل هم حل میشه و شما میتونید همون اسم اصلیشو بگید، اظهار نظر. طرحی که نماینده مجلس دارن تصویب میکنن برای اینکه هر شخص مشهوری در هر زمینه‌ای حتی علمی اظهار نظر بکنه، یعنی مقاله دانشگاهی هم داشته باشه، 10 تا 15 سال براش زندان ببرن. یعنی این طرح تصویب بشه، من یه روز بیام ایران 5 دقیقه همین مونولوگ رو اجرا کنم، ابد و یه روز رو شاخمه. این برج بلند دموکراسی داره کم کم نوکش میخوره به هسته کره زمین ها. زلزله 5.9 ریشتری دیشب در خوی باعث مرگ حداقل 3 نفر و جراحت صدها نفر شده. سرمای شدید و کندی سرعت امدادرسانی باعث شده تا وضع زلزله زده ها بدتر هم بشه. خب این تقصیر خود این مردمه که رفتن توی خوی خونه خریدن. اگه توی سوریه یا لبنان بودن الان پتو و چادر و دارو و مواد غذایی بود که از آسمون میریخت رو سرشون. حمله یگان ویژه پلیس به مردم زلزله زده خوی با ماشین آبپاش. خب به لطف برادران با شرف سرکوبگر الان دیگه مردم خوی علاوه بر زلزله زده یه جورایی سیل زده هم محسوب میشن. هرچند از منظر بلایای طبیعی اگه بخوایم به قضیه نگاه کنیم، همه ما مردم ایران جمهوری اسلامی زده محسوب میشیم که این به مراتب از 100 تا سیل و زلزله و طوفان هم بدتره، چون هیچ جای دنیا هیچ کسی ازش در امان نیست. اینجا در آمریکا 3 نفر به اتهام تلاش برای ترور مسیح علی نژاد بازداشت شدند. ساعتی پیش مریک گارلند دادستان کل آمریکا خبر داد که این 3 نفر در ارتباط با حکومت ایران و متهم به عضویت در یک گروه تبهکار در اروپای شرقی هستند. من نمیدونم این آمریکا و اروپا چیه شما رو میخواد بذاره تو لیست گروه‌های تروریستی؟ 3 تا نرخر اجیر کردید واسه آسیب زدن به یه زن؟ یعنی آبروی هرچی تروریست شما بردین به خدا.
به شما به جای تروریست نهایتاً بشه گفت گندگوزی است. وزارت دفاع در بیانیه اعلام کرد حمله ناموفق ریزپرنده‌ها به یکی از مجتمع‌های کارگاهی وزارت دفاع در اصفهان تلفات جانی نداشته و فقط آسیب جزئی به سقف کارگاه وارد کرده. از اون کله دنیا پهپاد فرستادن، کیلومترها مسیر رو با موفقیت پرواز کرده، بعد با موفقیت از مرز رد شده و بعدم موفق شده بیاد مرکز کشور، بره اصفهان توی مرکز نظامی با موفقیت شلیک کنه. بعد شما میگه حمله ناموفق بوده؟ نکنه حمله موفق به اون 4 تا موشکی میگید که واسه انتقام سخت فرستادید سمت پایگاه خالی و مملو از مار و ملخ آمریکا، 2 تاش هم زدین به هواپیمای خودی. I'm a father of my only child that he was in Al-Assad in Iraq where Iran attacked there last week. He was my only child. I'm completely unaware of his situation there. Why no one answered us? U.S. media has told us there is no casualties there, but my only child didn't answer me for 1 week. I don't know he's alive or he's dead. این کسی که صداش رو شنیدید زنگ زده به یک برنامه زنده آمریکایی و مثلا پدر یکی از سربازهای آمریکایی که در عین الاسد مفقود الاثر شده. همونطور که دیدید مجری بیچارم پشماش ریخته که این آمریکاییه چرا اینقدر لهجهش ایرانیه. ما در زبان انگلیسی لهجه امریکن و بریتیش داشتیم ولی لهجه پرژین نه. البته جا داشت طرف برای باورپذیرتر شدن سناریوش آخر گریه‌هاش میگفت من جهیزه دخترمم توی پایگاه عین الاسد بوده که حالا زیر موشک‌های ایران سوخت. آخه این درسته؟ نه آخه is this right؟ من نمیدونم با وجود این همه هنرمند چرا اینا هر سال توی برگزار کردن جشنواره فجر میمونن. اما جشنواره فیلم فجر با تحریم سینماگرا روبرو شده. اغلب فیلم‌هایی که امسال در بخش مسابقه جشنواره شرکت دارن محصول نهادهای حکومتی هستند. بنیاد فارابی 9 فیلم، سازمان اوج وابسته به سپاه پاسداران و حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامی هم 2 فیلم. خب این دیگه عملاً اسمش جشنواره فیلم فجر نیست، دور همی راندخاران عرصه سینماست. من فقط نمیدونم این همه هزینه واسه چیه؟ یه مراسم مثل صبحگاه مدارس برگزار کنید، سر صف ابراهیم حاتمیکیا رو صدا بزنید، هر چی سیمرغ و تندیس و لوح تقدیر بهش بدید بره دیگه. این میشه یه جشنواره فیلم ایدئال. تازه واسه ایدئال تر شدنش هم اگه چیز دارین چیز میز ما رو هم توش شرکت بدین. من مهران رجبی، خوش آمدید به برنامه ما. معرفی فیلم های شرکت کننده در جشنواره. وراجی ها، این فتنه‌ای که انجام شد بساط و تومار ورزش استعماری و ننگین انگلیسی فوتبال رو با این 2 تا تیم آبی و قرمز رو برای همیشه در هم پیچید به حول قوه الهی. مغزهای خیلی خیلی کوچک کپک زده. تا قدس پس نگیریم آروم نمیگیریم. میم مثل ماله. من نمیدونم که اینا واقعا چجوری شد فریب خوردن یا یه تصمیم لحظه‌ای گرفتن که رفتن سراغ ماجرای مهسا. یه نمایش زودگذر خیابانی بود. لانه موش کجاست؟ هیس سلبریتی ها فریاد نمیزنند. نجات سردار رادان. جدایی 3-0 از ریال. جشنواره فیلم فجر. وطنم ای شکوه پا بر جا.
سلام. چطور شدی سینا جان؟ قربانت. ممنون. بله. میگم توجه کردی از وقتی که اینا به تکاپو افتادن و هم مقامشون رو گذاشتن که به کل دنیا ثابت بکنن که تروریست نیستن، هر هفته یه حادثه تروریستی اتفاق میفته تو کشور. آخرش هم این حمله به سفارت آذربایجان بوده که اینا دیگه یعنی واقعا رکورد حمله به سفارت رو در کل تاریخ شکوندن. یعنی سفارت آمریکا، سفارت نمیدونم عربستان، کویت، سفارت نمیدونم دانمارک، سفارت شوروی، به روسام که انقدر رفیقشونن رحم نکردن، سفارت چه میدونم انگلیس، سفارت آذربایجان. اون وقت بعد دلیل توجیهاتی که میارن، یعنی ماسمالی هایی که میکنن، یعنی ماسمالی که برای این قضیه کردن از همه بهتر واقعا. گفتن آره یه نفر این حمله تروریستی نبود که مشکل خانوادگی بود، طرف زنش قهر کرده بود رفته بود سفارت آمریکا سفارت آذربایجان ویزا بگیره، شوهرش 7 ماه بعد با کلاشینکوف رفته بود ببینید چه زرش نیومده. نگران بوده. خوشا نگران. آخه اصلا همین میگم دیگه اینقدر اینا که خب بابا لام هسته با میرین حمله تروریستی حداقل یه رو قبلش با هم دیگه همفکری کنیم ببینید چی بگی انجام دادین اومدین بیرون چی بگین. یا کشتم چی بگیم؟ بگو فعلا رعد و برق زده چی میگین؟ خب فکر حالا اینا برای اینکه نشون بدن که نه ما چقدر حسن نیت داریم، چقدر اصلا حمله تروریستی نبوده، دعوای خانوادگی بوده، اونم که حالا ان حل میشه. انشالله حل میشه. خیلی با تشریفات اینی که کشته بودن و تو تابوت داشتن میبردن تحویل بدن دیگه. مارش نظامی و سرود و طبل و سنج و شیپور و اینا همینجوری که داشتن اینو شبونه میبردن تحویل هموطناش بدن. اونا یعنی واقعا طبل و سنج رو نگرفتن بکوبن تو فرق سر اینا. وسطی که یارو داشت میاد گرفت از دستشو، اینا همینجور ول کنیم بگیریم، نگو بیا بیرون از اینا. اومدن بیرون، اونا خودشون گرفتن اینا رو قهوه‌ای کردن رفتن. یعنی اینا فکر کردن مثلا با 2 تا شیپور و دینگ درو دینگ دونگ این عادی سازی میشه که هموطنشون رو کشتن. ولی نشد که. ببینیم ویدیوشو. می‌بینی اصلا یعنی به معنی واقعی کلمه این آفتابه رو گرفت هم شور تمام اینا رو قشنگ قهوه‌ای زرد کردن رفتن. راحت. اصلا شورشوری که به وجود آورده بودن اینا اونجا منو یاد یه شورشوری دیگه توی یک برنامه دیگه‌ای که برای عادی سازی ترتیب دادن انداخت. آخ نداره که نگاه کنین. وای آی آخ چی شده؟ گیر کرده لای در، لای زیب گیر کرده شیطون بالا. چی شده؟ آی آخ چه خبره؟ چرا اینجوری داره میشه؟ صبر کنین آقای دکتر. یعنی واقعا اینا این هم ادا و اصول از خودشون در میارن واسه عادی سازی، واسه اینکه مثلا با نمک باشن. خیلی بادکنک هم باهاشون همراهی نمیکنه. حالا این بادکنک هر جای دیگه بود الان ترکیده بود کل استودیو رو هم آب برده بود. واسه اینا این بادکنک چسید. شور اینو وسط اون استودیو مثلا با چادر وایسوندن آبو میریزن روش. شما فکر میکنید این چیزا رو که اینا میسازن، اینا کسی رو که شرف داره و عقل داره رو با نسبت به شرایط عادی میکنه؟ عادی سازی میشه. این عادی سازی برای خودشونه. اینا برای مردم عزادار و داغدار و مادر کیان و امثالهم که این برنامه ها رو نمیسازن که عادی سازی بکنن واسه اونا، که اینا خودشون چندین ماه تو شوک الکتریکی بودن. اینا خودشون احتیاج دارن عادی سازی بشه واسه شون. اینا رو نشون میدن، اینا هم که در همین ساعتن دیگه اینا رو نگاه میکنن عادی سازی میشه واسه شون.
عادی سازی اینا دو مدل دارن. یا عادی سازی دارن در حد همین نارگیل و درخت برو موز بکن و بخندیم به هم دیگه، در همین حده که برای کسایی که جنایت و کشتن هموطنا براشون عادی میشه. یه مدل ادوانس‌تر و پیشرفته‌تر دارن که برای کشورهای خارجیه. کنگره پرستوهای تاثیرگذار رو برگزار میکنن و مثلا میگن بیان بچه‌ها نحوه کارشون رو بگن و دیگه مثلا جشنواره موسیقی برگزار میکنن، جشنواره بین‌المللی فیلم فجر برگزار میکنن. خب اینا عادی سازیاشونه دیگه. اینجوری عادی سازی میکنن، بعد خارجی که داره مثلا عکس‌ها و فیلم‌ها رو میبینه، این استوریایی که اینا آوردن گذاشتن مثلا گفتن چقدر آزاده و چقدر خوبه و اینا رو که میبینن، خب دیگه میبینه سالن مثلا کنسرت پر دیگه. این که دیگه نمیدونه تفکر اونی که نشسته اونجا داره اون جفنگیاتو نگاه میکنه با اونی که توی خیابون داشته مثلا میگفته نه اینوری نه اونوری چقدر متفاوته. اینو میبینه، این میشه عادی سازی. وگرنه کی میره توی این مثلا سالونا که میگن آقا استقبال پرشور شده بود همه رفت؟ کی رفت؟ شما در نظر بگیرید همین آقای پرپکان و میرقائد و دار و دست دکتر اقتصاد، دکترای کادر پزشکی، این هیئت پزشکا، اینا فکر می‌کنید چه جوری الان اونجان؟ خب یه عده طرفدارا و دار و دسته خودشون رفتن رأی دادن دیگه، یه نزدیک 20 میلیون رأی دادن. حالا بگیم این 20 میلیون نصفش هم تقلا بوده، 10 میلیون که هستن دیگه. از این 10 میلیون 2000 نفر رفتن جشنواره، این استقبال پرشوره؟ نه، این ادا و اصوله. اینا کارشون همین هست. یعنی عادی سازی اینه. عادی سازی این نیست که مثلا شادی با مهمون بخنده. اینو بهش نمیگن عادی سازی. اصلا یه شبکه ماهواره‌ای فعالیت‌های کسایی که خارج از کشور توی شبکه ماهواره‌ای فعالیت میکنن، شبکه ماهواره‌ای که تا دیروز معاند بود و عامل نمیدونم به هم زدن شرایط عادی و عادی نسازی و تمام اینجور چیزا، یه دفعه چجوری میتونه عادی سازی بکنه؟ عادی سازی رو همونا میکنن برای خداشون و برای خارجی‌ها، نه برای شما. اینو در نظر بگیرید. مثلا یکیشون از دار و دسته خودشون جنگ زرگری، یکی میگه برو مثلا به زن فوتبالیستا فوش بده، اون یکی دفعه قبل شر به پا کرده بود، این دفعه میگه برو به موسیقی دانا مثلا فوش بده. حالا جدیدم نگم، میگم برو قبلا که مثلا گفتی که یه چرت و پرتی راجع به یکی بالاخره، برو اینو بیاریم بیرون گندش کنید بریزید بیرون، نمیدونم وزیر ارشاد شکایت کنه، اون اعتراض کنه، این شلو، تمام شبکه‌های اجتماعی پر میشه از جفنگیاتی مربوط به اینکه توهین کرده، نمیدونم گفته، نمیدونم فلان هرزن اینا، اون میاد شکایت میکنه، اون میاد عذرخواهی میکنه و میگن آخه دلمون خنک شد، حقشو گذاشت کف دستش. این میشه عادی سازی. مگه نه حرفای اینو 70% موسیقیدان‌ها بچه‌ها هرگز ازدواج نکردند. خیلی جالب. این آمار خیلی بالاست. برای چی؟ به خاطر اینکه به شدت متاسفانه هرزه تشریف داشتن. راجع به موسیقی و اصلا موسیقیدان‌ها هر چیزی اصلا کی باور میکنه؟ حرفا اینو فقط منجمین باید باور کنن. بنده حرف‌های راجع به نجوم دارم، حالا بعضی که نزدیک‌تر بودن از بنده شنیدن. جامعه تحمل شنیدنش رو نداره. در حرفای استاد در زمینه نجوم چیزی نیست که در حد فهم آدمایی مثل ماها باشه. اینا همه منجمین و فضانوردان پای منقل، نه ناسا، همون پای منقل که میشینن با هم میرن فضا، این از نجوم میگه، همینجور میگه و یه سری هم همونجا نشستن اون پایینو اینجوری عادی سازی میشه. اتفاقا یکی از سخنرانی‌های اخیر ایشون در رابطه با مسائل نجوم به دستمون رسیده که با هم میبینیم. خورشیدم خیلی دوره. اگر خورشید مستقیم میگن خورشید پشتش به ماست. تا حالا میدونستی؟ حالا البته منجمین و فضانوردان و دستاندرکاران ناسا بعد از دیدن این ویدیو و صحبت‌های ایشون یه چند ماهی مرخصی بدون حقوق گرفتن که یه خورده براشون عادی سازی بشه. خب شادی جان برای سوژه یاب اما امای عزیز هنرمند خوب در آلمان یک موزیک ویدیوی جدید داده که آهنگش رو حالا خودش تعریف میکنه، واقعا بسیار کار زیباییه. امام قرار نبود بیاد اصلا استودیو هنوز؟ همینو الان ازش بپرسید. حالا ارتباط برقراره؟ صدامون رو میشنوی؟ اما جان سلام. بله سلام سینا جون، سلام شادی جون. مرسی من خوبم. شما خوبی؟ خیلی خوش اومدی عزیزم. خیلی ممنون. قرار نبود بیای استودیو، چی شد پس؟ اینو اول جواب بده ببینم تکلیف ما روشن کن. بله اتفاقا خیلی دوست داشتم که الان میتونستم اونجا باشم.
ولی از همینجا هم باعث افتخارم که میتونم تو برنامه‌تون باشم. خب راجع به این کار جدیدت بگو که کار فوق‌العاده قشنگی هم هست. من توی همون پیج خودت دیدم. مرسی خیلی ممنون. این کار اسمش برای زن زندگی آزادی هست و بیشتر این موزیک به زبان انگلیسی نوشته شده. کار خودم نوشتم، شعر و ترانه‌اش در واقع با منه، اما موزیک و تنظیمش با اریک آساتریان هست. و خب از زمانی که من اصلا شروع کردم به نوشتن این موزیک برمیگرده به زمانی که اتفاقاتی که الان داخل ایران داره میفته شروع شد، سپتامبر، و اصلا دچار یه شوک روحی بودم من یه مدت خیلی طولانی، تا وقتی که حس کردم میتونم اینو بیارمش توی موزیکم و خب با نوشتن و با ساختن موزیک منم کاری که از دستم برمیاد و بتونم انجام بدم که کمک بکنه به این شرایط. واسه همین این موزیک رو من به زبان انگلیسی نوشتم که بتونم در واقع توجه رسانه‌های غربی رو هم به سمت این موضوع جلب بکنم. و موقعی که کار رو نوشتم تصمیم داشتیم که برای یوروویژن اپلای بکنیم این کار رو، چون به زبان انگلیسی فقط جمله زن زندگی آزادی برای زن زندگی آزادی به زبان فارسیه، اما مطمئن نیستم که الان بتونیم این کار بکنیم یا نه، اما اگر که بشه خب به نظرم این خودش توجه خیلی زیادی رو جلب میکنه. حتما. توی پلتفرم‌های دیگه هم این کار رو منتشر کردی، پلتفرم‌های موسیقی مثل اسپاتیفای و اینا؟ بله توی اسپاتیفای و تمام پلتفرم‌های آنلاین دیگه هست، میتونین گوش بدین بهش، و یوتیوب که چون موزیک ویدیو روی یوتیوب پخش میشه. فعلا همین. ولی توی رسانه‌های فارسی زبان فکر می‌کنم اولین برنامه باشیم ما که داره پخش می‌کنه. دمت هم گرم، ممنون، امیدوارم که به زودی ببینیمت. همچنین منم همینطور، خیلی ممنونم از شما، خیلی خوشحال شدم که دیدم. به افتخار ایمای عزیز. These walls are closing in on me. I have so much to say, I cannot breathe. Oppression won't live, you're a chakra she killed. Every dream she could be. I'd give it all to be free for a day. Let the wind in my hair take the pain away. But who's gonna stay? Running free, our souls today locked in cages. We'll learn to fly again. Take my hand, hold your head up higher, they louder than the sirens. We'll learn to fly again. برای زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی، برای زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی، برای زن زن برای زن خیلی زیبا. دمت گرم واقعا. دمت گرم، امیدوارم حالا به زودی توی استودیو هم ببینیمش. حتما اما جون بیا، از زیرش در نرو. شما هم اگه کلیپی دارین، آهنگی دارین، کاری دارید که ارائه میخواین بدین و میخواین بیشتر دیده بشه، لطفاً به سوژه یاب در تلگرام برامون بفرستین. شادی خانم مهمون امشب ما یکی از هنرمندای خیلی خوب ایرانیه، یکی از زنان موفق. فیلم خرس نیست جعفر پناهی رو دیدی؟ ندیدم هنوز. ببین. تو مگه دیدی؟ عجب، حالا ببین. من برای اینکه میدونستم مهمون امشب قراره کی باشه دیدم. My father gives me for God. What? God.
مینا کاوانی. خیلی خوش اومدید. خیلی خوش اومدید مینا جان. خیلی ممنون. با چه سختی هم فکر میکنم طول کشید. چند وقت بود ما صحبت داشتیم میکردیم واسه اینکه خیلی وقت. آره هی عقب میافتاد، فاصله میافتاد و این پروژه های مختلف داشتی تو هم که همش ماشاءالله بیزی سرت شلوغ. آره خیلی بعد از فیلم خیلی وقت بود که واقعیتش در مورد شما دوتاتون با شبنم طلویی خیلی حرف میزنیم که شما رو خیلی دوست داره و خوشحالم که بالاخره میبینم. شبنم از زمان بازی در تئاتر تو ایران شبنم تقریبا انقدی بودم که من تو دست و پای شانس داشتم، تو دست و پای این بازیگره انقدر پرقدرت بزرگ شدم که یکیش شبنم طلوییه، یکیش سیامک سفریه، حسن مرجونیه، ستاره اسکندریه. اینا کسایی که من بچه بودم نگاهشون میکردم ساعتها، بعد دیالوگاشون رو حفظ میکردم، پشت تو اتاقم اداشون رو در میبردم. کار کرد پس اون اداها. ببین امروز کجایی؟ واقعا میشستم یه جوری مبهوت همشون بودم، برای که خیلی هم همشون با هم دیگه متفاوتن، ولی هر کدوم واقعا بازیگرایین که اولین بازیگرایین که منو به هم الهام بخش بودن برام و واقعا ازشون خیلی درس گرفتم. و خیلی هم خوب یاد گرفتی هر درسی رو که یاد گرفتی. مطمئنم که اونا هم به تو افتخار میکنن. حالا گفتی حسن مرجونی، یه فیلم میرم اینم ببین شادی جان. بله. مال پسر جعفر پناهی درسته؟ بله. اسم فیلم جاده خاکی. بله. که خیلی که حسن مرجونی بازی میکنه. فیلم بسیار زیبایی، اینم جزو فیلمایی که ببینید چون واقعا باید دید. واقعا فیلمی که باید دید. بی‌نظیره. این فیلم خود شما هم جاده خاکی، حالا البته هنرمندان بیانیه دادن و رسما درخواست کردن که جعفر پناهی هنرمند و همینطور هنرمندای دیگر رو از زندان آزاد بکنن. تو به عنوان بازیگر این فیلم نظرت چیه؟ حرفت چیه؟ خب بر من الان واقعا این موقعیت خیلی موقعیت، برای اینکه خب خوشبختانه یا متاسفانه نمیدونم، ولی منم که در واقع موقعی که فیلم جای فستیوال مختلف میرم به اصطلاح جایزه رو دریافت می‌کنی یا جایزه یا حالا شرکت تو فستیوالا، و هر بار که میرم برای من اصلا یه جوری برام خب خیلی مسئولیت بزرگیه. اصلا وقتی اون هنرمندا و سینماگران خارجی میشنون یه همچین چیزی رو که یه کارگردان فیلمساز، یه چهره هنری شناخته شده رو الان تو زندان حبسش کردن، بازیگر فیلمش جای اون میره، اصلا این چجوری برخورد میکنن؟ اصلا چیزی که برای من هر بار واقعا مثل شکنجه است، این که میبینم این آدم چجوری در دنیا همه براش فرش قرمز میندازن و هم واقعا کسی نیست که جعفر پناهی در دنیا نشناسه، بین بزرگانه به غیر از و این آدم الان گوشه زندانه. یعنی اصلا خیلی عجیبه. چرا حالا چرا گوشه زندان؟ آدم کشته، قاچاق کرده، چی کار کرده، چه جنایتی کرده؟ خیلی. و یه جمله از خانومشون خیلی واقعا قلب منو اصلا فشرد، که خانومشون گفتن اصولا جعفر آدمی که نمیتونه خیلی توی فضای بسته بمونه، حتی تو خونه هم که میبود بعد از مثلا 2 روز دلش میخواست بره راه بره. الان با خودم میگم مثلا میدونین خیلی سخته و من دعا میکنم که زودتر بیان بیرون. Kuralları frikim dakika. Nazarım daha tümlü. Kâr şoğlum. Azadiyim niye? Nefsaneydi. احساسی؟ بابا خیرشی وجود نداره. اینا به ما یاد دادن که خیرش هست. تجربه کار با ایشون چطور بود؟ خیلی عجیب و بی‌نظیر. برای اینکه باید بهتون بگم واقعا فکر میکنم یه تجربه‌ای که تا آخر عمرم تو مغزم خواهد موند و خیلی ازشون درس گرفتم از راه دور. و اون این بودش که موقعی که من رفتم ترکیه و این فیلمو قرار بود با هم دیگه بسازیم، خب ایشون نبودن، من نمیتونستم برم ایران، ایشون نمیتونستن بیان بیرون.
و خب در نتیجه یه شرایط خیلی احساساتی، همه اکیپ همه خوب نبودیم در واقع، به دلیل اینکه خب شف داستان اونجا نبود، میدونین هممون از راه دور داشته می‌کرد. همین اینش هم فکر می‌کنم تو دنیا برای اینم برای همه خیلی مثلا عجیبه، اصلا نبوده کارگردان مهره اصلی یک اثر هنری و به عنوان یک زندانی، به عنوان یک تبعیدی، به عنوان یک نفر که حالا اجازه اینو نداره که بتونه بره سر اثر هنریش، اصلا خودش یه چیز سورئال، خودش یه فیلمه، خودش یه فیلمه، یعنی بیرون اونو مستند می‌خواستن فیلم بسازن، خودش یه چیز عجیب و غریبی بود. دقیقاً. و میگم درس بزرگی که من از ایشون گرفتم این که هر چی باشه شرایطش، هنرش براش در درجه اول مهمه و واقعا به عنوان یه هنرمند متواضعانه واقعا با خودم گفتم که اینه واسه من هنرمند. خیلی دمش گرم، به یادش. An independent filmmaker is either creating or thinking about creation. We are filmmakers, independent ones. Thank you. توی این مدت تو خودت هم خیلی فعال بودی، خیلی در کنار هموطنان تلاش کردی، هم صداشون بودی، در کنارشون اشک ریختی و از این تجربت برای ما بگو. من اول از همه دلم میخواد بهتون بگم که من از سیاست متنفرم. از بچگی من واقعا دارم بهتون میگم، یعنی اصلا از بچگی من این حالت توی من بود. مثلا پدر مادرم اخبار گوش میکردن، اینو من مثلا یه چیزی که یه دنیایی که باش خیلی فاصله دارم. خب موضوع اینه که هنرمند باشی، چه دوچرخه سواری کنی، چه لباسی که دلت میخواد بپوشی، میشی سیاسی. بله، میخواستم دقیقاً برسم به اینجا، ولی الان دیگه اسم ما، یعنی مثلا شما الان میگین فعال بودی، اصلا دیگه برای من الان مسئله این نیستش که اصلا نه من سیاست رو میفهمم نه سوادش رو دارم، نه ولی یه چیز رو میدونم، اونم میدونم که خودم کشورم نمیتونم برگردم. دلم تنگه برای کشورم، برای خاکم، برای خانواده‌ام، برای خونمون، برای همه بوهایی که تهران، بوی میوه، بو همه چی، بو و روی این قضیه خیلی حساسم در نتیجه. و موقعی که میبینم که انسان‌هایی هستن در جهان که نمیتونن نیازهای اولیه‌شون رو داشته باشن، نیازهای اولیه، یعنی اصلا واقعا نیازهای اولیه یک انسان، نیازهای اولیه یک انسان، اصلا مثل که بگیم مثلا شهروندی و ملیت و اینا رو بذار کنار. آره دقیقاً. اصلا من دارم راجع به نه هیچ شعار سیاسی حرف میزنم، نه راجع به هیچ، فقط اینکه یک انسانی، یه دختر جوون، یه پسر جوون بتونه زندگیشو بکنه راحت، تبدیل شده به یه مسئله خیلی گنده توی مملکت ما و یه تراژدی بزرگ. و خب اینجاست که من نمیتونم حرف نزنم. دمت هم گرم، خیلی هم حرف زدی و خیلی هم در کنار هموطنانت بودی. یه سر بریم به اتاق فرمان، در خدمت شما خواهیم بود. خب تو چی شد که اصلا از ایران اومدی بیرون؟ من اول از همه باید بهتون بگم که یک شانس بزرگ گنده زندگیم، واقعا بیشتر از شانس، اصلا نمیدونم چجوری بگم، این بود که در کنار یه آدم خیلی بزرگ شدم. یعنی در واقع آدم میتونم بگم من بزرگم کردن که آقای دکتر علی رفیعی، که ایشون با من واقعا صبح تا شب، من در واقع تهران بودم ولی انگار یه دانشگاه خصوصی توی خونه داشتم. بوده واقعا بوده. یعنی من از خیلی بچگی به طور منظم ایشون میشستن به من تمام فیلم‌های برگمن رو نشون میدادن، تمام فیلم‌های بعد میشست مثلا من گفت حالا باید بنویسی ببینی چی فهمیدی از این فیلم. قشنگ دانشگاه بوده. قشنگ دانشگاه بود. یه روز بهم گفت باید یه دفتر بیاری برام توضیح بدی دونه دونه تمام فیلم‌های هیچکاک، تمام فیلم‌های برگمن، و خب اتوماتیک چون ایشون خودشون فرهنگ تو فرانسه بالاخره سالیان سال زندگی کردن و یه فرهنگ بزرگ، یه قسمت فرانسوی توشون وجود داره،
من فکر می‌کنم این عشقی که من به ایشون همیشه داشتم و دارم باعث شدش که یه جوری منم آروم آروم عاشق فرانسه می‌شدم و این پاریس رو همیشه تو مغزم در واقع رویا بافی می‌کردم و همیشه برام از کارگردانای تئاتر بزرگ فرانسوی مثل آریان موشکین یا پاتریس شرو یا همه اینا که آدمای خیلی خیلی بزرگن در تئاتر فرانسه حرف میزد و من 12 سالگیم اون همون موقع که داشتم بین شبنم و سیامک و اینا میلولیدم میدونستم که میخوام حرفمو اینور ادامه بدم. خیلی عجیبه، یعنی انگار خیلی زود انگار که همیشه میدونستم که قرار نیست که اینور باشه. به خاطر محدودیت هایی که وجود داشته فکر میکنی؟ اصلا این عجیب بهتون بگم، من یادم مثلا 17 سالگی من اولین بار بود که رفتم رو صحنه تئاتر. یادم میرفتم توی لوژ تئاتر، میرفتم جلوی آینه و میگفتم نمیدونم یادتون میاد یا نه دیگه، با روسری برام مثلا موی بافته درست می‌کردم. مثلا روی روسری دیگه. نه مثلا روسری می‌ذاشتن انگار روسری میشد موه. آره دیگه میگم هم روسری مو رو می‌ذاشتن. آره یا مثلا یه کار مثلا بازی کرده بودم تو اوتلو شکسپیر که دزدمونا بودم که برام با روسری من میگفتم خدایا کی میشه من با موهای خودم برم رو صحنه. یعنی واقعا یه چیز برام مثل یه رویای عجیب غریب بود واقعا، اینکه من بتونم با در رهایی کامل اصلا این چیز خیلی متوجه نمیشن این که مثلا یه ویدیوهایی هست تو یوتیوب دیدی مثلا جوونا نشستن کنار دریا دارن 20 نفر 30 نفرن دارن گیتار میزنن. آره. دختر و پسر. آره. خب پسرها همه با مثلا تیشرت و آستین کوتاه و هر چی دلشون خواسته نشستن دارن میزنن. دخترها همه با حجاب و با روسری ان. این اصلا تصویر مناسب و درستی نیست که ما داریم نشون میدیم. چون این فکر میکنن که میگن خب اینا هم دوست دارن دیگه با روسری گرفتن. نمیدونن که اگه این روسری رو بردارن این ویدیو اصلا منتشر نمیشه. دقیقاً. اینا اصلا ممکنه هیچ کدومشون ادامه نتونن بدن کارشون رو. این نکته‌ای که هیچ کس نمیفهمه. همه میگن آخه چه قشنگ با روسری مو درست کردن واسه بازیگره. چقدر آزادن. نه اصلا و بعدش هم که ما اصلا داشتیم یه چیزی داشتیم به نام ژوری سانسور که میومد، نمیدونم یادتون میاد. و خب من که خیلی بچه بودم ولی خیلی جالبه که با توجه به خیلی بچه بودنم انگار که این نیاز به آزادی یک بازیگر، آزادی اون دانشگاهی که توی مدرسه تو خونه داشتی اون بهت یاد داده واقعا. یعنی اصلا میمدم میگفتم خدایا تو چطوری میتونی مثلا بشی جینا رولانز، چطوری میتونی بشی مری استریپ، چطوری میتونی بشی من بازیگرایی که ایران هستن الان همشون احترام خیلی بزرگیه، بازیگرای زن براشون قائلم و بازیگرای بزرگی خیلی داریم، خیلی خیلی اصلا من همشون واقعا سجده میکنم جلوشون با این شرایطی که دارن کار میکنن. ولی من دلم میخواست، من دارم خیلی شخصی میگم، برام مهم بودش که در یه مسیر آزاد و موقعی که وارد یه نقش میشم، یه نقش رو بهم میدن، به هیچ چی فکر نکنم جز پرسوناژ، به هیچ چی فکر نکنم جز پرسوناژ. و این کار درستم کردی. Un jour parce que tu es parti, parce que tu as cassé les règles, on te donnera même le titre d'une actrice pornographique, on dira même qu'elle est folle, qu'elle est en train de brûler. Et c'est là que la force arrive. Vous êtes morts, vous deviez être des cadavres vivants. C'est pour cela que j'aime cette scène, parce que ça me donne une identité. Je m'y assois, je chante, je danse, je crie, je pleure, et je sais qu'il y a quelqu'un qui m'écoute. کار درستم کردی. خب بعد اومدی فرانسه؟ بعد اومدم فرانسه و خیلی خیلی زیاد آرزوم بود وارد کنسرواتوار ملی بازیگری بشم و خب اون کنکورش خیلی سخت بود. یه کنکوریه که 3000 نفر میدن، 15 تا دختر 15 تا پسر انتخاب میشن در سال. و خب این شانس رو داشتم که اون موقع تینوش نظمجو ایران بود و تینوش هم خب بالاخره فرانسه بزرگ شده سالا و از طریق تینوش و از طریق دایم خب این تکسار من میشستم آماده میکردم و عشق به رسیدن به آره و یه جایی بودش که میتونم بگم کشیدی پس خیلی کنسرواتوار جایی بود که خیلی جالب بود. من مثلا ایران که بودم فکر میکردم قراره وارد این فیلم فیم آلن پارکر که این فیلم توی مدرسه، من فکر می‌کردم قراره وارد یه جای اینجوری بشم که خیلی همه دیوونن و آرتیست بزن، ولی خب خیلی جای واقعا چارچوبای خیلی سختی داره. خیلی سخت بود، یعنی سخت بود ولی جایی بود که به معنای واقعی شکل گرفتم به عنوان بازیگر. واقعا جایی بود که اصلا تمام دیدگاهمو و اونجا بودش که مثلا
نگاه میکردم به دوستای دختر فرانسوی و میدیدم مثلا خیلی جالبه که من توی خانواده آزاد بزرگ شده بودم، ولی مثلا یه پیرن رکابی بلند تنم میکردن، میدیدم معذبم، میدیدم که راحت نیستم توی بدنم، تو وجودم، توی نوع راه رفتنم و هی میگفتم چقدر سال باید بگذره تا از این قل و زنجیرا در بیای و راحت باشی. میگن دیگه خیلی از کسایی که خارج از کشورن میگن ما مثلا بعضی وقتا اوایل که اومده بودیم هی هر جا میرفتیم هی مثلا این دستمون رو این کارو روسری رو می‌خواستیم بذاریم سرمون ولی روسری نبود و لازم نبود دیگه. آره من واقعا چون بیرون بودیم اینو داشتم یعنی خیلی عجیبه. یعنی مثلا روی صحنه میرفتم یادم مثلا به طراح لباس میگفتم میشه لباس منو تا از اینجا کوتاه‌تر نذاری، میشه بهش میگفتم و اینو فکر می‌کردم مثلا من یادم خیلی مذهبیه و خب نمیدونستن که خجالتایی که بالاخره توش بزرگ شدیم. میدونیم موقع که ما با یونیفرم مثلا همون یونیفرم مدرسه‌مون که توش بودیم که آستینامون رو می‌زدیم بالا اون یونیفرم مدرسه رو تو تجربه فکر می‌کنم نکردی شاری جان که میگن یه کشی داشت که مینداختن توی مقنعه پشت سر که بتونن مو رو نگه داره نیتن بعد اون کش گره می‌خورد لای موهاشون و بعضن باید معمولا مقنعه رو که در میآوردن موها رو قیچی کنن لای کشه در بیاد. یعنی یه چیزی یه تجربه عادی نرمال برای دختر بچه‌های معصوم مدرسه. دقیقاً. ولی خب اون مسیر آزادی رو که گفتی دلت می‌خواست همیشه داشته باشی و بالاخره تونستین خجالت‌ها رو بذاری کنار. توی فیلم رد روز فکر می‌کنم اونجا دیگه تونستی بذاری کنار این چارچوبا رو، این قل و زنجیرا رو. همینم باعث شد که نتونی برگردی. کاملا. و یه چیز عجیب بهتون بگم، من همیشه به خودم میگم امکان نداشت من این فیلمو قبول بکنم بازی کنم یا اصلا بتونم بازیش بکنم اگر از کنسرواتوار بازیگری پاریس رد نمی‌شدم. خیلی عجیبه. یعنی در صورتی که یه جای فرانسویه، فقط تکستای نویسنده‌های فرانسوی رو به من میدادن، ولی این که من در کنار بازیگرایی که نمیدونم چجوری بهتون بگم، در واقع این که من در کنار بازیگری بودم که میدیدم فقط دارن به خودشون فکر میکنن و به پرسوناژشون و به بازیشون، باعث شد که موقعی که این سناریو رو سپیده فارسی به من پیشنهاد داد من به خودم بگم آیا من اصلا قادرم که موقعی که به من یه سناریو پیشنهاد میشه فقط به قلبم فکر کنم و به اینکه آیا من این نقش رو اصلا میتونم بازی کنم یا نه، تا اینکه به حواشی اینکه اونا چی میگن یا چی میشه یا فلان چی میشه. یعنی یه جا انگار تصمیم گرفتم که رها باشم. این چیه؟ میگم این چیه خوردی؟ چیزی نیست. رفیقتی. شاید منم هیچی از اون ندیدی و واقعا سخت بود. خیلی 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 زیاد سخت بود، مخصوصا بعدش بهایی که دادی و حملاتی که بهت شد و اتفاقاتی که افتاد. خیلی سخت‌تر بود اون. ولی چی شد اون صحنه‌های نیود که پخش شد بعد تو چه عکس‌العملی گرفتی؟ حالا توی سوشال میدیا یا به طور لفظی؟ بیشترین چیز که منو شاید غمگین کرد یا اون لحظه در واقع میتونم بگم شوک حتی بودم که این واقعا یه چیزی که من فکر میکنم که برای همین که فکر میکنم متاسفانه ما مملکتمون شاید یکم بدبینانه است، ولی فکر میکنم سالها ما داریم جلومون تا مملکتمون بتونه به طور عمیق مسئله آزادی رو بخوایم واقعا بهش برسیم و همدیگر رو سانسور نکنیم، همدیگر رو انقدر قضاوت نکنیم، انقدر و اینا همه به نظر من اثرات شستشوی مغزیه که سالیان سال. من اتفاقا به یکی از دوستانمون داشتم چند روز پیش میگفتم مبارزه برای رسیدن به آزادی انتخاب فرق میکنه برای مبارزه رسیدن به انتخاب مورد علاقه خودم. دقیقاً و ما نمیدونم دقیقاً حتما شما بهتر از من میدونین که ما دائم همه دارن همو قضاوت میکنن دائم و زمانی که این فیلم در اومد خب اون قشری که میدونستم که خوششون نخواد اومد که اون که اصلا راجعش حرف نمیزنیم
ولی خیلی بودن حتی روشنفکرایی که مثلا اومدن به من گفتن میرا چرا تو این فیلم بازی کردی؟ چرا؟ و چیزی که خوشحالم امروز ازش اینه که امروز یکی از افتخارات منه. یعنی من دمتم گرم. شجاعت تو و دختران هنرمندی چون تو افتخار ما هم هست. مرسی سینا جان. و عجیب اینه که من اون موقع که نمیدونستم که قراره 7 سال بعد یه موومنتی بیاد بیرون به نام زن زندگی آزادی مثلا، و میدونم که مثل یه اسب سرکش بودم که دلم می‌خواست فقط برم جلو و رها و هنرمو انجام بدم. خب برنامه‌های آینده، پروژه‌های دیگه‌ای که داری، کارهای دیگه‌ای که می‌خوای انجام بدی چیه؟ همین الان که برگردم پاریس، خب الان که یه سریالی رو تموم کردم برای نتفلیکس که اون خب منتظرم در بیاد. این 3 ماه گذشته اون کارش کردم. فرانسویه؟ نه انگلیسیه. شانس آوردیم. آره خیلی خوبه. و یه چیز دیگه که خیلی براش هیجان دارم اینه که من یه مونولوگیه که خودم نوشتم و میارمش رو صحنه و بازی میکنم که در واقع بیوگرافی زندگی خودمه و در مورد مسئله تبعید توش خیلی حرف زدم، ولی نه فقط تبعیدی که امروز توشم در فرانسه، تبعیدی که توشم بودیم هممون در ایران. و این مونولوگو قراره به زودی اجراش کنم که خیلی ما مشتاقانه منتظریم. بازم ممنون و متشکرم از اینکه مهمون ما بودید. خیلی لطف کردی و امیدوارم که همیشه موفق باشی. دمت گرم عزیزم. دمت گرم. خب رسیدیم به بخش موزیک. بکنم کار متفاوتی رو بچه‌ها آماده کردن. خیلی کار جالبیه و کار خاطره انگیز. فکر می‌کنم هممون با این آهنگ، من حداقل یه چند باری اشکا حسابی در اومده و جاری شده. کار وطن از داریوش، بازخوانی سیامک و ساتراپ بند. به به. دمتون گرم. ببینیم. وطن پرنده پر در خون، وطن شکفته گل در خون، وطن فلات شهید و شم، وطن پاتا به سرخون، وطن ترانه زندانی، وطن قصیده ویران، ستاره ها اعدامیان ظلمن، به خاک اگرچه میریزم سحر دوباره برمیخیزم، بخوان که دوباره بخواند این عشیره زندانی گل سرود شکستن را، بگو که به خون بسراید این قبیله قربانی حرف آخر رستن را، با دشخیمان اگر شکنجه، اگر بند است و شلاق و خنجر، اگر مسلسل و انگشتر با ما تبار فدایی، با ما غرور رهایی، به نام آهن و گندم اینک ترانه آزادی، اینک سرودن فردا.
روز فریاد، فردای ما روز بزرگ میاد. بگو که دوباره میخوانم با تمامی یارانم گل سرود شکستن را. بگو که به خون میسرایم دوباره با دل و جانم حرف آخر رستن را. بگو به ایران، بگو به ایران. بسیار عالی، بسیار عالی. یکی از اسطوره‌های کشورم داریوش عزیز که امیدواریم همیشه سلامت باشه و ما در سایه هنرش لذت ببریم و با کارهایی که حالا امیدوارم یه روزی هم توی استودیو در خدمتش باشیم، ولی به هر حال با اجراهای مختلفی که از آثارش می‌بینیم لذت ببریم. به پایان برنامه امشب رسیدیم. اگر برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست، میتونید تماشا بفرمایید. کانال یوتیوب من با ویدیوهای پشت صحنه و متفرقه میتونید دنبال بکنید. در رابطه با برنامه امشب نظری، حرفی، صحبتی، انتقادی، پیشنهادی دارید، میتونید زیر پست اینستاگرامی که از برنامه امشب شادی توی پستش توی اینستاگرامش پست میکنه و من توی اینستاگرامم پست میکنم، میتونید شما اون زیر نظرتون رو بنویسید و